خدای متعال در این آیه فرموده است نسل الله فنسیهم، مرحوم شیخ نسل الله یعنی فراموش کردن خدا رو، و خلقت جوری درست شده که خدا رو فراموش کنی خدا هم تو رو فراموش میکنه. خدا که فراموشکار نیست، یعنی حکم فراموش شده رو بار میکنه. مثلا لشکر عقب نشینی میکنه، میبینیم که این مجروح الان اینجا مونده، اعتنا نمیکنه، اینجا میگن که حکم فراموش شده رو بار کرد. یا شما در مسیر مسافرتتون در یه قهوه خونه رستوران میشینید غذا میخورید، بعد راه میفتید، بعد یادتون میفته که مثلا یه چیزتون مونده است اونجا، دستمالتون مونده است، میگی ولکن بریم، اینجا حکم بار شده، حکم فراموش شده رو بار کردید. آها، انگار نه انگار. بله. بی تفاوت بی توجه رد میشی. خالق این نظام حکم فراموش شده رو بار کنه بر کسی، جهنم همین است. اگر کسی از وحشتش دق بکنه معلوم نیست. شیخ جعفر ششتری میگه علما جمع شدن ببینن کدوم آیه اشد است. هر کس یه آیه رو گفت، مثلا خذوه فغلوه ثم الجحیم سلوه ثم فی سلسله ذرعها سبعون ذرعا فاسلکوه، ولی من میگه اونو نمیگم، میگم شدیدترین آیه این است انا نسیناکم، ما امروز شما را فراموش میکنیم. میگه هر بلایی برام نازل بشه حاضرم، ولی این برام نازل نشه. این اشاره است به یک قانون، به یک سنتی که در این عالم حاکم است. شما بیایید در سفره کسی بشینید، در ضیافت کسی بشینید، سر دعوا هم باش داشته باشید، طبیعی است. ما مگه میتونیم از حکومت خدا خارج بشیم؟ اون وقت شما اگه چموشی بکنید ذرات عالم هم میان چموشی میکنن. حالا شما بگید که خب خدا منو فراموش میکنه، نه، خدا به حضرت موسی گفت انا بدک لازم. خیلی جالب است، یعنی چی؟ کاش فرصتی شد من اینو توضیح میدادم. بد یعنی چاره، لابد یعنی حتمی. موسی چاره تو، چاره که لازم است، منم، خود منم. این دوتا معنا داره. یه معنیش این است که سببیت تمام اسباب دست من است، کجا میتونیم بری؟ آقای بروجردی میفرمودن گاهی یه کاری صد مقدمه داره، 99 مقدمه رو درست میکنیم، خدا یکیش رو درست نمیکنه، کار لنگ میمونه. انا بدو که لازم یه معنیش این است که من اگه در زندگیت نباشم کارت حل نمیشه. اما یه معنی عرفانی خیلی بالایی داره، یعنی اون آتشی که در وجودت شعله ور است، فقط چارش منم. انت ری اذا زمت، وقتی که امام سجاد افتاد جامش در چاه آورد بالا، جام رو آورد بالا، جام رو برداشت گفت خدایا انت ری اذا زمت، با این آب آتش من خاموش نمیشه، با تو خاموش میشه. مرا فرات ز سر برگذشت و تشنه ترم. اون وقت این آیه یه آیه بسیار مهمی است، نشون میده که در این نشأه ما اگه خدا رو فراموش بکنیم در حجمه تمام بلاها هستیم. دارم بالبلاء محفوفه و بالقدر معروفه، دار است که تمام بلاها از همه جا بالاخره طرف ما میاد. افلاطون میگه سیل حوادث، تیرهای حوادث طرف انسان میاد در این دنیا، کجا میتونه فرار بکنه؟ اینه به امام صادق گفتن، امام صادق گفت خدا فرموده کجا فرار بکنه، ففروا الی الله، به سمت خودش، به خدا پناه ببره و معوایش خدا باشه. اگر فراموش شد خدا هر بلایی سر انسان میاد.